سلام امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم یکی دیگه از دفترچه های حساب پس‌انداز رو بررسی کنیم. دفترچه توسعه پایدار و همبستگی یا LDDS. این دفترچه هم مثل دفترچه لیوق ا بازم نرخ بهرش 3% و معاف از مالیاته. اگه مبلغ پولی که دارید از 22,000 بیشتره، این دفترچه هم میتونه آپشن خوبی براتون باشه. سقفش 15,000، یعنی از 15,000 نباید بالاتر پس‌انداز توی این دفترچه باشه. اگه آخر ساله یعنی 31 دسامبر و سود سالانه این حساب محاسبه شده و به حسابتون اضافه شده و بیشتر از 15,000 شده، هیچ مشکلی پیش نمیاد و بر حسابتون هیچ مشکلی نیست. الان میایم چیزایی که دولت روی پیج سرویس پوبلیک اعلام کرده راجع به این دفترچه رو با هم بررسی میکنیم تا بهتر بتونیم راجبش اطلاعات پیدا کنیم. چیزی که هست اینه که این نوع پس‌انداز یه پس‌انداز ایمن و بدون مالیاته و قبلا اسمش کدوی بوده، ولی الان تغییر پیدا کرده به دفترچه توسعه پایدار و همبستگی. مقدار نرخ بهره‌اش توسط دولت تعیین میشه. وقتی توسط دولت تعیین میشه یعنی همه بانک‌ها نرخ بهره مشابهی برای این نوع پس‌انداز در نظر باید بگیرن و پولتون در دسترستونه. هر وقت بخواید میتونید ازش برداشت کنید، به حسابتون واریز داشته باشید، ازش برداشت کنید یا هر تراکنش مالی دیگه‌ای که بخواید با حسابتون انجام بدید و با توجه به همه اینا میتونیم این برداشت رو داشته باشیم که باز کردن حساب و هر بار انتقال مبلغ به حساب و برداشتش رایگانه و این توی قسمت‌های بعدی هم گفته شده. حالا چه فردی میتونه این حساب رو باز کنه؟ فردی که توی فرانسه دومیسیل فیسکال داره، یعنی مالیات داره. مالیاتی که داره پرداخت میکنه کم باید باشه و اینکه خودش کار بکنه و این مبلغ تحت سرپرستی خانوادش نباشه. یعنی اگه 18 سالتونه و کاری انجام نمیدید، عملاً باز کردن این حساب شاید براتون آپشن مناسبی نباشه، چون که شماره مالیاتی ندارید که بانک پیگیری کنه و همچنین چون درآمدی هم ندارید، حتی اگه مالیاتی که پرداخت میکنید هم صفر باشه ولی تحت مالیات خانوادتون نباشید، بازم اوکیه، میتونید درخواست بدید برای باز کردنش. حالا قسمت بعدی، آیا امکان باز کردن، سوال اینه که آیا امکان باز کردن چند تا LDDS هست یا نه؟ متاسفانه این امکان وجود نداره و اینکه حتی افراد یک خانواده هم، یعنی اگه مادر، پدر و فرزندان تحت مالیات یک نفر باشن تا 2 نفر میتونن برای هر شماره مالیاتی یا خانوار مالیاتی حساب LDDS باز کنن و بانک باز کردن حساب رو برای بیشتر از این 2 نفر در خانواده ممنوع کرده و برای یک نفر بیشتر از یه دونه بازم ممنوعه باز کردن. نمیتونه
اگه فردی یه جا توی بانک دیگه ای LDDS داشته باشه نمیتونه برای بانک دیگه درخواست بده و بانک باید استعلام بگیره که این فرد توی مؤسسه دیگه LDDS داره یا نه. برای این کار بانک اگه اون فرد به بانک بگه که من LDDS توی بانک دیگه ندارم، بانک موظفه که بیاد از اداره مالیات این سوال رو بپرسه و اداره مالیات هم موظفه حد اکثر تا 2 روز کاری بهشون جواب بده که فرد حساب دیگه ای داره یا نه. و همچنین اگه بانک گفتش که فرد حساب دیگه ای نداره، اون موقع اگه اداره مالیات گفتش که فرد حساب دیگه ای نداره، اون موقع میتونه بانک برای فرد حساب باز کنه. پس 2 روز 2 روز کاری طول میکشه فرآیند باز کردن حساب. چیز دیگه ای که شاید جالب باشه، اگه مشتری میپذیره که اداره مالیات اطلاعات رو به بانک بفرسته، این وضعیت برای انتقال اطلاعات توسط اداره مالیات متفاوته. و همونطور که گفتم اگه فرد توی بانک دیگه‌ای حساب LDDS نداشته باشه و اداره مالیات این رو به بانک اطلاع بده، اون موقع بانک میتونه به راحتی حساب LDDS رو باز کنه. هیچ محدودیتی نیست برای اینکه مینیمم مقداری که توی حسابتونه چقدر توسط دولت، ولی معمولا بانک ها میخوان که مینیمم 15 یورو رو شما توی حسابتون بذارید. برداشت و هر بار فرستادن مبلغی به این دفترچه کاملا آزاده بدون پرداخت هزینه‌ای. پس هر بار که میخواید با کارت برداشتی بکنید یا باز کردن حساب، سپرده گذاری، برداشت و بستنش کاملا رایگانه. و میتونید از طریق چک، پرداخت نقدی، انتقال از حساب کارتون رو انجام بدید. و از 1 ژولای 2023 هم یه قانون جالب اومده، اینه که شما میتونید از LDDS تون، از حسابتون به حساب دیگه ای توی بانک دیگه ای انتقال صورت بدید. اگه یه بانکی دارید که این بانکی نیست که توش حساب LDDS باز کردید و میخواید از اونجا یه نقل و انتقالی به حساب LDDS تون انجام بدید، کاملا امکان پذیره. ببخشید من گفتم 15,000 ولی جدیداً 12,000 شده. سقف LDDS الان در حال حاضر توی سال 2024 12,000. زمانی که سود بیشتر از مثلا از دسامبر 31 دسامبر میگذره و مقدار بیشتری پول سود پولتون افزایش پیدا میکنه به حسابتون، هیچ مشکلی نیست اگه از 12,000 بیشتر بشه. در حال حاضر
نرخ مالیات سالانه است بچه ها، ماهانه نیست، سالانش 3% که 1/16 هر ماه محاسبه میشه، ولی خب به حسابتون واریز نمیشه، باید تا 31 دسامبر صبر کنید تا اون پول رو توی حسابتون ببینید، مگه اینکه بخواید ببندید. اگه بخواید ببندید از روزی که باز کردید تا اون روزی که میخواید ببندید محاسبه میشه، معمولا 31 دسامبر ها همیشه محاسبه میشه و اضافه میشه به حسابتون. پس اگه از 2022 باز کردید برای 2023 محاسبه میشه از تا دسامبرش، ولی اگه بخواید مثلا جون 2024 ببندید از دسامبر تا جون 2024 فقط محاسبه میشه، اضافه میشه و اون موقع میتونید ببندید حسابتون رو. اگه از 1 تا 15 هر ماه مبلغی واریز بشه، 16 اون ماه چیز میشه، محاسبه انجام میگیره، ولی اگه از 16 به بعد باشه، 1 هر ماه اون سود محاسبه میشه سپردتون. و اگه بخواید چیزی رو برداشت بکنید، اگه 1 تا 15 باشه آخرین روز ماه قبل محاسبه میشه، اگه 16 به بعد باشه 15 ماه محاسبه میشه اگه برداشتی صورت بگیره برای محاسبه سودش. و اینم که قبلا توضیح دادم که 31 میان چیز میکنم. چگونه میتونیم پول LDDS رو خودمون تعیین کنیم که برای چه شرکتی سرمایه گذاری میخوایم بکنیم؟ معمولا میتونید از بانک درخواست بکنیم، حداقل 10 لیست شرکت رو بهتون معرفی میکنن. اگه براتون حتما مهمه که بدونید پولتون کجا سرمایه گذاری میشه، میتونید از بانکتون درخواست بکنید، 10 تا رو بهتون معرفی میکنن و بینشون میتونید انتخاب بکنید. اگه هم مهم نیست و به نظرتون وقت گیره، مثلا هیچ مشکلی نداره و میتونید بذارید بانک تصمیم بگیره. حالا بانک چگونه باید از پول ذخیره شده در LDDS تون استفاده کنه؟ بانک میاد وام هایی رو برای بهبود عملکرد انرژی مسکن با نرخی که خودش تعیین میکنه به افرادی میده. حالا چه کارهایی واجب شرایط اینه که از این پولی که شما سپرده گذاری پسنداز کردید توی اون کار سرمایه گذاری بشه. کاری که صرفه جویی در مصرف انرژی معمولاً، ولی برای مسکن‌هایی که انفرادیه یا اگه هم جمعیه، محل سکونت اولیه یا ثانویه فرد باشه. یعنی اگه فرد 3 تا خونه داره بعد بازم این وام رو میخواد بهش نمیدن برای اولین و دومین. یا اینکه اگه خونش اجاره‌ایه و وام میخواد که برای مصرف انرژیش. مثلا یه مثال اینکه میخواد فرد روی مواد عایق حرارتی، دستگاه کنترل دما یا دستگاه تولید برق بیاد این سرمایه رو برای اونا به کار بگیره، بانک موظفه که وامو بهش بده. حالا بانک خودش میاد صلاحیت رو بررسی میکنه که ببینه که آیا میخواد وام بده یا نه. بهره‌ای که به این این بانک میخواد نرخ بهره رو از کسی که میاد وام میگیره از این حساب شما، نرخ بهره رو بانک خودش تعیین میکنه. این دیگه بر حسب قانون دولت تعیین نمیشه و حتی مثلا میتونه یک ساختمون یا مالکان مشترک یا
متخصصان ساختمون برای این کار بیان وام بگیرن. مبلغ وام هم همونطور که گفتم با توجه به عناصر مختلف پرونده تعیین میشه، اینکه ماهیت کار چیه، پرداخت بدهی وام گیرنده چجوری بوده، آیا خوش حساب بوده یا نه و اینها در نظر گرفته میشه توی اینکه چند درصد باید باز پرداخت وام رو انجام بده. حالا مالیات چی؟ همونطور که گفته شد نرخ بهره داره ولی مالیاتی بهش تعلق نمیگیره. حالا اگه بخواید ببندید باید چیکار کنید؟ برای بستن یا یه نامه به بانک میدید یا تماس میگیرید، اطلاعات زیر رو هم باید به بانک بفرستید. منبع LDDS تون و شماره حسابی که میخواید پولی که اون LDDS رو بستید از اون پولی که توی حسابتون بوده به اون حساب دیگه‌تون پرداخت بشه، شماره حساب رو باید برای بانک بفرستید یا توی تماس بگیرید. در طول سال اگه این بسته بشه سود دوره از ابتدای سال تا روز بسته شدن محاسبه میشه و به حسابتون ریخته میشه. امیدوارم که مفید بوده باشه و بهتر بتونید تصمیم بگیرید که آیا این نوع پسنداز رو میخواید یا نه. روز خوبی داشته باشید.